به نام خدا، امتحان خدا، ما مردم را امتحان می‌کنیم. ما شما را با بدی‌ها و خوبی‌ها امتحان می‌کنیم. ما بعضی از شما را وسیله امتحان بعضی ساخته ایم. مال و فرزند شما فقط برای امتحان شماست. شما به وسیله مال و جانتان امتحان می‌شوید. ما تمام چیزهایی را که روی زمین است برای زینت و زیبایی آن به وجود آورده ایم تا مردم را امتحان کنیم که کار کدامشان بهتر است. حتما شما را با چیزی از قبیل ترس و گرسنگی و کم کردن از مال و جان و محصولات امتحان می کنیم. آنها را از آب و نعمت زیاد سیرابشان می کنیم تا با آن امتحانشان کنیم. خدا بعضی از شما را به درجاتی بر دیگران برتری داد تا شما را در آنچه به شما داده امتحان کند. به نعمت‌هایی که به عده‌ای از آنان داده ایم چشم ندوز. اینها زینت زندگی دنیاست تا آنها را با آن بیازماییم. خدا مرگ و زندگی را آفرید تا شما را امتحان کند که عمل کدام یک از شما بهتر است. اوست که آسمان‌ها و زمین را در 6 مرحله آفرید و عرش او روی آب است تا شما را امتحان کند که کار کدام یک از شما بهتر است. آیا مردم خیال کردند همین که گفتند ایمان آورده ایم ولشان می کنند و امتحان نمی شوند؟ آیا متوجه نمی شوند که در هر سال 1 یا 2 بار مورد امتحان قرار می گیرند؟ با وجود آن توبه نمی کنند و توجه هم پیدا نمی کنند؟ خدا وسوسه های شیطانی را برای کسانی که مرض و غرضی در دلشان دارند و دلشان سخت است وسیله آزمایش قرار می دهد. وقتی به انسان ضرری برسد ما را به کمک می‌خواند و وقتی او را از نعمت خودمان برخوردار کنیم میگوید این به خاطر علم خودم به من داده شده. اینطور نیست. این امتحانی است ولی بیشتر آنها این را نمی‌دانند. شما را امتحان می‌کنیم تا افراد مجاهد و صبور شما را بشناسیم. خداوندا ما را برای ستمکاران وسیله آزمایش قرار مده. خدایا ما را وسیله امتحان کافران قرار مده. از فتنه‌ای که تنها به ستمکاران شما نمی‌رسد بترسید. برای هر دسته از شما یهودی‌ها، عیسوی‌ها و مسلمانان راه و رسمی قرار دادیم. اگر خدا می‌خواست شما را امت واحدی می‌ساخت ولی می‌خواهد شما را با همان کتابی که به شما داده امتحان کند. بنابراین در کارهای خیر از هم جلو بزنید.